بسم الله الرحمن الرحیم. سلام دوستای عزیز، انشالله که خوب و صحتمند باشین. شما رو خوش آمدید میگم به نخستین یا اولین درس که ما شما در قسمت سابنتینگ آی پی ویژن 4 داریم و بخیر شروع میکنیم. البته قسمی که ما در ریکورد گذشته بحث کردم کلا در رابطه با آیز اهمیت سابنتینگ براتون گفتم که سابنتینگ دارای کدام اهمیت می باشه و هدف از چی است. ما این کلا بحث کردیم. فقط امو اولین درس است که ما در قسمت سابنتینگ شروع میکنیم. پس میریم میبینیم ما شما که در درس فعلی ما کدام موضوع رو ما شما بحث میکنیم و این رو ما شما میخوایم. خب در این قسمت یک سناریوی بسیار ساده هست که میریم ما شما میبینیم. ببینید سناریوی اول ما قسم است که در این قسمت ما شما از این بانک مثال میتیم. مثلا ما در این قسمت از این بانک گفتیم که خود از این بانک در نمایندگی کابل این در این قسمت که است از این بانک در نمایندگی کابلش که است 100 دانه پی سی ما شما داریم یا 100 کامپیوتر است که میخوایم بر از اینا آی پی آدرس اساین کنیم. با 100 پای کامپیوتر میخوایم که آی پی آدرس اساین کنیم. اینال در این قسمت حالا سوال در این قسمت ای است که ما از کدام کلاس برای 100 پای کامپیوتر استفاده کنیم. درست است؟ خب در این قسمت جوابی است که ما میتونیم که از قسمت کلاس سی استفاده کنیم، چون ما در قسمت کلاس سی در درس‌های گذشته بحث کرده بودیم که در اون قسمت یک پورشنش که هست که تا 254 آی پی میتونیم که ما اساین کنیم. پس ما در این قسمت نیاز بر ازی دارم که 100 کامپیوتر است و ما شما میتونیم که از قسمت کلاس سی استفاده کنیم، چون بخاطر که در یک نتورک کلاس سی ما میتونیم تا 254 پای کامپیوتر چی کنیم آی پی آدرس اساین کنیم. خب موضوع دیگه ما در این قسمتی است که پیش میریم این رو براتون نشون بدم. فرمسال به شکل کار میکنیم. مثلا من میره خوبتر است که در قسمت برنامه نوتپد براتون نشون بدم. مثلا 100 پای امو پی سی است و ما شما گفتیم که میریم از قسمت کلاس سی استفاده میکنیم، چون کلاس سی رو ما قبلا هم بحث کردیم. فقط براتون در قسمت یادآوری میکنم که قسمت کلاس سی گفتیم یک نتورک داره، نتورک دو و خانه دیگه شون کس هاست است به شکل که ما میتونیم به شکل آی پی آدرس اساین کنیم. از 192 شروع 168.1.0 این مربوط به امو نتورک کلاس سی است که ما 100 پای کمتر به شکل آی پی آدرس میتونیم. 192 168.1.1 یک کامپیوتر است. کمتر دو ما باز میگیم که 192 168.1.2 کمتر سه ما 192 168.1.3 باشه. خب این سه کامپیوتر شد 192 168.1 فرض کنیم که .100. ما از 1 تا 100 مکمل چی کار کردیم؟ کامپیوترها رو به ترتیب آی پی آدرس بر از اینا ما شما تونستیم که در این قسمت اساین کنیم. چیزی که از پیش ما درخواست کرده بودن او را ما شما در این قسمت درخواستشون را جواب دادیم. مثلا به این ترتیب ببین ما شما میریم کامپیوترهای خود چی میکنیم؟ آی پی آدرس اساین میکنیم. حتی میتونیم که تا 254 دانه از این یک نتورک کلاس سی ما شما آی پی آدرس اساین کنیم. سناریوی دوم ما است. سناریوی اول ما تکمیل کردیم. سناریوی دوم قسم است که عزیزی بانک فرض کنید که دمی نمایندگی ولایت کابلش که از 5 دیپارتمنت داره که در هر دیپارتمنت
به تعداد 20 پای کامپیوتر است. یعنی 5 دیپارتمنت، داخل هر دیپارتمنتش ما 5 دانه 20 دانه ما پی سی یا کامپیوتر داریم که میخوایم اینا را بینشون کمیونیکیشن یا ارتباط ایجاد کنیم. فرض کنیم که یکی دیپارتمنت فایننس است، اچ آر است، مثلا بخش کارمنداست، بخش آیتی است و بخش ادمین است. خب به خاطر از اینکه من اینا را برام آی پی آدرس اساین کنم، 5 دیپارتمنت چی کار میکنم؟ بازم از مو کلاس سی استفاده میکنیم و آی پی آدرس به شکل اساین میکنیم 192 168 11. خب اینم در قسمت نوتپد براتون بگم به شکل است. ببینین ما 5 دیپارتمنت داریم، در قسمت هر دیپارتمنت که است ما 20 پایه کامپیوتر داریم که میخوایم این را آی پی آدرس چی کار کنیم؟ اساین کنیم. پس ما یک کار میکنم که در دیپارتمنت اول ما شما قسمت دیپارتمنت اول ما به شکل آی پی آدرس میتونیم 192 168.1.1 یک کامپیوتر الا 192 168.1.20. ببینیم به ترتیب از 192 168 1 شروع میکنم، کمتر دوم که از 2 با 3 4 5 به ترتیب تا 20 ما شما چی میکنیم؟ آی پی را اساین میکنیم. این قسمت دیپارتمنت دوم شما که ببینیم چی کار میکنیم. در دیپارتمنت دوم میگیم که 192 168 1. این خب تا 20 شد، مربوط دیپارتمنت اول است. از 21 شروع میکنیم الا در این قسمت آمده 192 168 داد 1 داد الا فکر میکنم که در این قسمت 41 شد. همونطور است نه؟ از 21 تا 41 میشه. اینا به ترتیب. خب یک کمتر 21 اساین میکنم، 22 23 تا 41 که 20 پای کمتر از این دیپارتمنت ما بتونیم که آی پی آدرس اساین کنیم. و در قسمت دیپارتمنت سوم ما شما به شکل پیش میریم میگیم که 192 168 داد 1 داد. اینا ای خب 41 است، ما چند میگیریم؟ 42 میگیریم. پس به این ترتیب دیگه میریم میگیم که ما تا چند دیره میتونیم که اساین کنیم؟ 192 168 داد 1 داد الا فکر میکنم که تا 61 میشه. خب فرق نمیکنه که یک تا کم زیاد شود. هدف ما است که سناریو را چیزی که از پیش ما خواسته او را ما پوره بسازیم. خب به این ترتیب ما در قسمت دیپارتمنت چهارم به این شکل میریم میگیم که 192 168 1 چون دروغ تغییر نمیکنه. از 62 میگیم که الا 192 168 داد 1 الا چند میگیریم؟ مثلا تا 80 یا 81 میگیریم به این ترتیب. و دیپارتمنت که بخش پنجم ما فکر میکنم که مو ادمین است، این را میگیم که 192 168 داد 1 داد از 81 شروع میکنیم الا 192 168 1 داد فرض کنیم 100 میگیریم. ببینید چیزی که از پیش ما خواست ما ایره تکمیل ساختیم. 5 دیپارتمنت داری نمایندگی از بانک دولت کابل است و در هر دیپارتمنتش ما به تعداد 20 دانه کارمند یا 20 پای کامپیوتر داریم که میخوایم این را آی پی آدرس اساین کنیم. من در این قسمت رفتم از کلاس سی انتخاب کردم، قسمت کلاس سی برتونشته کنم و نتورک را که انتخاب کردم 192 168 10 و سلش 24 به این ترتیب ما این را انتخاب کردیم. اینال به اون ترتیب ما رفتیم دیپارتمنت اول، دیپارتمنت دوم، دیپارتمنت سوم، دیپارتمنت چهارم تا 5 دیپارتمنت کلا ما برای اینا چی کار کردم؟ آی پی آدرس اساین کردم. خب این قسمت ما تکمیل ساختیم. به اون ترتیب دیجام کار شده، فقط با تفاوت از که دیجا یک آی پی آدرس کم است. درست است؟ چون ما وقت از این اضافه کردیم که همو ترتیب منظم بیاد. درست است؟ و موضوع دیگه قسمت که داریم موضوع سابنتینگ. پیش از اینکه ما بازم تعریف سابنتینگ بگویم که هدف سابنتینگ چی است، قبل از اینکه در این قسمت گفتیم که ما سابنتینگ انجام بدیم. خب درست است، هیچ کدام مشکل نداره. یعنی ما مو سناریو را چیزی که از پیش ما تاسک را که بر ما داده بود ما تاسک تانستیم که موفقانه او را اجرا کنیم. مگر در این قسمت کمپانی ما کمپانی یا بانک ما از پیش ما درخواست میکنه که ما باید از 5 دیپارتمنت تقسیم بندی کنیم. فعلا بچه متوجه باشین دوستای عزیز که در این قسمت چیزی که از پیش ما درخواست کرده بود
ما او را ایجاد کردیم، جور کردیم که هر دیپارتمنت بین خود امو آی پی ادرس ها را اساین کردیم و میتونن که فعلا بین که دیگه خودن ارتباطم بیره. چون بخاطر اگه متوجه بشین ببینین که نتورک های از اینا که سیم است، به می اساس ببینین از کل دیپارتمنت ها که نتورک های سیم است. اما حالا بر ما چی گفته؟ قبل از اینکه شما سابنیتینگ انجام بتین شما کار کنین که اینمی دیپارتمنت ها بین یکی دیگه ارتباط نداشته باشن، یعنی نتونن که امرای که دیگه ارتباط داشته باشن، یا یک کامپیوتر یک دیپارتمنت دیگه دیپارتمنت بتونه که پنگ کنه یا همراه زو ریلیشنشیپ یا ارتباط برقرار کنه. پس در این قسمت حالا ما کار فعلی را انجام میتیم. ببینین مثلا در این قسمت رفته تا یک کار میکنم، مثلا دیپارتمنت اوله. خب لازم نیست که من برام دوباره در نوتپاد براتون نوشته کنم، در اسلاید براتون تشریح میکنم. میگم که 192 168 11 یک کامپیوتر میتیم بر شوی پی آدرس و کامپیوتر دیگر تا چه قسم کار میکنیم. این خب معلوم دار کنه یک است، مثلا کامپیوتر 2 میشه، باز کامپیوتر مثلا 3 میشه، کامپیوتر 4 میشه، تا بالاخره که مشما تا چند میرسانیمش؟ تا همون 21 مشمای پی آدرس هم میرسانیم. درست است؟ یک دیپارتمنت شد. و دیپارتمنت اچار ما کس گفتیم که ارتباط نگیره، حالا نتورک تغییر میتیم دیگه. با دیپارتمنت 4 کامپیوترش قسم آی پی آدرس ساین میکنم 192 168 21. درست است؟ این حال بازم به می ترتیب اینی 1 2 میشه، مثلا با 3 4 تا بالاخره که ما شما تا چند میرسونیمش؟ تا 21 میرسونیم. این حال ببینین اینی بالا که هست کلا یک نتورک است، امرای از اینی ارتباط میگیره، مشکل نداره، از 1 تا 21 دیگه ارتباط میگیره. اما قسمت H4 کس که ما شما داریم ایجا کس کلا نتورک دیگه است، چون میبینید که ایجا تغییر کرد، 2 شد. ایناله اینمی 2 1 مثلا 2 1 است، 3 4 5 تا 21 این دیپارتمنت دوم ارتباط گرفت. و دیگه قسمت دیپارتمنت سوم کس بخاطر چون برای ما قسم گفتن که ارتباط نباید بگیره دیپارتمنت ها امرا یکی دیگه، پس دیگه هم نتورک تغییر میتیم 192 168 31 میگیرم الا 192 168 دیگه قسمت 321 موشما میگیریم و اینا را موشما چی کار میکنیم؟ بین که دیگه شون ارتباط نمیتونه که ایجاد کنه. و دیگه قسمت دیپارتمنت 4 ما ببینید که من نتورک باز تغییر دادم، گفتم 192 168 4 شد. درست است؟ نتورک تغییر کرد چون کلاس سی است. از خب یک باز با ترتیب 2 3 4 5 6 7 8 9 الا 21 ما چی میکنیم؟ کامپیوترهای ما را ما شما میتونیم که آی پی آدرس اساین کنیم. و در قسمت دیپارتمنت آخر ما شما که است ادمین دیپارتمنت، به خاطر که امرای دیگه دیپارتمنت های هم ارتباط نگیره کلا نتورک ما دیگه قسمت چی میکنیم؟ تغییر میتیم 192 168 51 به مو ترتیب از یک شروع باز ما شما ادامه میتیم تا 21. این حال ببینین قسمت که بر ما شما سناریو را گفت ما دیگه قسمت پوره ساختیم، رفتیم دیپارتمنت ها را آی پی آدرس قسمت ساین کردیم که اینال هر دیپارتمنت امرای کامپیوترهای خود میتونه که ارتباط بگیره، یعنی مثلا بخش 4 با تمام کامپیوترهای خود ارتباط گرفته میتونه. اما امی 5 دیپارتمنت را که دیگه قسمت براتون ذکر کردم اینا نمیتونه که امرای که دیگه ارتباط بگیره، چون ما قسم آی پی آدرس ساین کردیم که کلا اینا دارای نتورک مختلف است و نمیتونه که امرای که دیگه چی کار کنن یا ارتباط بگیرن. ببینین حالا ما کار کردیم که دیپارتمنت ها امرای که دیگه ارتباط گرفته نمیتونه. خب دیگه قسمت یک موضوع رو براتون دوری کنم، درس بعدی را شما تعقیب کنین چون بسیار یک موضوع جالب است، بخاطر اینکه تا فعلا شما بالای موضوع سابنیتینگ بحث نکردیم، فقط درس فعلی ما یک سه سناریو بود که من براتون این را دیگه قسمت بحث کردم. بسیار زیاد تشکر از توجهتون، انشالله که موفق و کامگار باشید.